خب، درود و مهر فراوان به همه شما عزیز. امیدوارم که امشب کنار خانواده محترمتون همگی شب خوبی رو انشالله داشته باشید و بتونید لحظه های خوشی رو با هم دیگه سپری کنید. طبق هفته‌های قبل ما امشب هم یه لایوی رو برگزار کردیم و من امیدوارم که این لایو خیلی مفید باشه، چون امشب برای همه ما ایرانی‌ها شب خاصی هستش که شاید از هفته ها قبل خیلی از خانواده ها برای خودشون برای امشب برای دوره هم بودن، برای ایجاد یه محفل دوست داشتنی گرم برنامه ریزهای زیادی رو داشتن. مطمئناً بار سنگین این جشن‌ها، این دوره همی‌ها روی دوش خانواده ها، به خصوص مادرای خانواده ها، خانمای همسرای محترم خانواده هاست. کسانی که واقعا بدون چشم داشت، بدون توقع. ممنونم از همه شما، ممنونم. یلداتون مبارک باشه. انشالله که همیشه حال دلتون خوب باشه هر جا هستید. سپاسگزارم از ابراز محبت همتون، ممنونم. خب، فراموش نکنیم که واقعا کسایی که کنار ما هستن، همسر ما، مادر ما، خانم خونه ما، بدون چشم داشت، بدون هیچ توقعی برنامه ریزی این کار رو میکنن. اونایی که اون چیزایی که باید تهیه ببینن و تهیه میبینن و ما فقط کنارشون میشینیم و از اون شرایط لذت میبریم. من همینجا دست همه مادرها، دست همه همسرایی که بدون هیچ چشم داشتی، واقعا بدون هیچ توقعی زحمت میکشن، این مراسم های اینجوری رو ساپورت میکنن و این محفل های گرم برای دور هم بودن های خانواده ها آماده میکنن، میبوسم و امیدوارم که هر روز حال دلشون خوب باشه، روزای بهتری رو بگذرونند، ارتباطای سالمتر و قشنگتری رو با هم تجربه کنن و بالاتر از همه قدردان همدیگه باشیم، قدردان لحظه لحظه زندگی که کنار همدیگه داریم و با همدیگه سپری میکنیم و امیدوارم که آن به آن برای شما بهتر و بهتر و بهتر باشه. خب، به مناسبت شب یلدا که امیدوارم شب خوبی باشه برای همه شما، اول از همه به همه شما، به همه عزیزانی که دارن لایو رو میبینن، به تک تک ایرانی هایی که سراسر دنیا هستند تبریک عرض میکنم، تهنیت عرض میکنم و امیدوارم که عمرتون به طولانی شب یلدا باشه، طولانی و پرخیر و پربرکت و شاد. موضوعی که امشب انتخاب کردم، حالا در راستای همون موضوعی که داشتیم، میخواستم 2 مطلب رو امشب من به صورت خاص بیان کنم تو ارتباطهای کلامی و غیر کلامی که ما داشتیم. حالا از شانس خوب ما خوردیم به امشب یکی از چیزهایی که داره اینه که ما میتونیم بدون هیچ توقعی، بدون هیچ انتظاری دور هم جمع بشیم، بدون هیچ دلیل خاصی گرد هم بیایم و با همدیگه صحبت بکنیم، تلاش کنیم یه جلسه خوبی رو با همدیگه رقم بزنیم. خب، یه سنتی که توی ایرانی ها هست و خیلی پسندیده است این که توی این ایام سعی میکنن به بزرگتر سر بزنن، دور پدر و مادرای بزرگتر قرار بگیرن و خب جدیدن هم که باب شده، هر کسی یه چیزی میاره، هر کسی سهمی رو قبول میکنه و اون جلسه رو، اون مهمونی رو گرم میکنه و خود اینا باعث میشه که شاید خیلی از اختلافات رفع بشه، خیلی از مشکلات حل بشه و کنار همه اینا قلب‌هایی رو به همدیگه نزدیک کنیم و شاد کنیم.
در تقویت روابط زناشویی در شب‌های خاص میخواستم امشب صحبت بکنم. دوستان، یه همچین فرصت هایی واقعا فرصت های خیلی خوبی هستند که به عنوان یه روانشناس میخوام خدمتتون عرض بکنم باید غنیمت شمرد این تایم ها رو، این فرصت ها رو. اگر اختلافی هست، اگر مشکلی هست، اگر تعارضی هست، بتونیم انشاءالله اون تعارض ها و اون مشکلات رو حل کنیم. من چند تا مطلب رو امشب آماده کردم که خدمتتون عرض بکنم و به عنوان یه متخصص به صورت پاراگراف میگم و در رابطه باهاش توضیح میدم. اولش اینه که سعی کنیم این شبها رو دارای یه فضای رمانتیک و صمیمی کنیم. بیایم و از یه مهمونی ساده توی این جلسات، ایجاد یه مهمونی ساده یا یه دور همی ساده عبور کنیم. سعی کنیم این جلسات رو جلسات رمانتیک و صمیمی کنیم، جلسات خاطر انگیزی که بشه لااقل راجع بهش حتی هفته ها و ماه ها صحبت کرد. خیلی چیز پیچیده ای نمیخواد، واقعا خیلی کار خاصی نداره. من از کوچکترین گروه یا کوچکترین کلونی صحبت میکنم تا بزرگترین کلونی ها. کوچکترین کلونی یه زن شوهر هستن، یه زن شوهری که 2 نفره هستند و دور از هر قیل و قالی میخوان امشب رو دور هم باشند، یه برنامه خوبی رو برای هم دیگه داشته باشند و از این شرایط استفاده کنند. چند تا مطلب رو میگم. سعی کنید توی این برنامه های مثل امشب اول از همه ایجاد یه محیط امن کنید، یه محیط آروم، یه محیط بی سر و صدا، یه محیطی که واقعا دوست داشتنی باشه. حالا ترجیحاً منظم باشه، تمیز باشه، مرتب باشه. و همینجا میگم خدمتتون دوستان عزیز، سعی کنید تقسیم کار کنید. یعنی همه اینجوری نباشه که فقط بخواد یه خانوم همه اون بارها رو بکشه، مادر خونه یا همسر خونه فقط بخواد تمام اون زحمت ها رو متقبل بشه. نه، همکاری مشترک داشته باشید، کنار هم باشید و تلاش کنید که اول یه محیط امن و آروم، مرتب، تمیز رو ایجاد بکنید. دومین قصه ای که من خیلی دوست دارم که بابتش واقعا برنامه ریزی کنید، ایجاد یه موسیقیه. یه موسیقیه که یه موسیقی میتونه موسیقی که دوست داشتنی باشه، 2 نفر اون کلونی، اون مجموعه دوست داشته باشن، علاقمند باشن، به قول خودمون سلیقه هر دو طرف باشه، انتخاب بکنن، بذارن و اون محیط امن و آروم رو تبدیل به یه محیط شاد و فرح بخش بکنن. سومین مطلبی که میتونه اون جلسه ما رو خاص بکنه، سفارش غذای خاصه. یعنی اینو فراموش نکنید، اینایی که دارم به شما میگم شاید نکات خیلی ریزی باشه ولی خیلی میتونه مؤثر، تاثیرگذار باشه. ببینید، ما قراره که یه شب خاصی رو کنار همدیگه تجربه کنیم، بنابراین تلاش بکنید از یه به قول خودمون حالا شیرینی‌های خاص، غذاهای خاص، یه منوی خاص استفاده کنید برای امشب. مثل شبای دیگه نباشه. سعی کنید براش یه تفاوت‌هایی رو قائل بشید، یه اختلاف‌هایی رو ایجاد بکنید. نمیگم خدای نکرده بخواد مثلا اتفاقات خیلی خاصه، مثلا گران قیمت پیچیده ای رو ایجاد بکنید. نه، اصلا اینجوری نیست. با ساده ترین چیزها، با ارزان ترین قیمت ها میشه غذاهای خاص یا میوه های خاصی رو تهیه کرد و اون مجلس رو خاص کرد. یکی از چیزایی که برای این شب من پیشنهاد میکنم به خانواده ها، گفتم حالا از کوچکترین کلونی یه خانواده که 2 نفر باشه تا حالا بیشترین تعدادی که ممکنه باشه، حتی پدر بزرگا، مادر بزرگا توش باشن، خاله ها، عمه ها و عموها دور هم باشن، ایجاد یه گفتگوه، ایجاد یه صحبت. ببینید، اینی که میگم صحبت های خوب، صحبت های قشنگ، صحبت های فرح بخش،
نه خدای نکرده صحبت هایی که باعث بشه مثلا اختلافات دیرینه ما رو تازه بیاره وسط. سعی کنید از خاطرات خوب تعریف بکنید، خاطراتی که با همدیگه داشتیم، اتفاقات قشنگ رو مرور کنیم، بگیم و با همدیگه بخندیم و دور از هر دغدغه ای این شبها رو سپری کنیم. دومین آیتمی که من میخواستم راجع به صحبت بکنم گفتگوهای معنیدار عمیقه. ببینید اینو به خصوص برای حالا گردهمایی های 2 نفره زوجین میگم خدمتتون. من باید توی این شرایط به قول خودم حسن استفاده رو داشته باشم و بتونم از همسرم با پرسیدن سوالهای باز یه محیط خیلی خوبی رو ایجاد بکنم. ببینید سوال خاص، سوالای باز خاص رو توضیح دادم توی جلسه قبلی. سوالایی هستن که من دوست دارم به طرف مقابلم، به پارتنرم اجازه بدم اون راجع به صحبت بکنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه من میتونم ازش بپرسم که چه چیزی توی رابطه من و تو میتونه باشه که شرایط ما رو بهتر کنه، حال ما رو بهتر کنه. من قرار نیست تعیین تکلیف بکنم، دوست دارم اون طرف مقابل من هر چی که تو دلش هست رو به من بگه، هر چی که میتونه رو بیان بکنه. ببین اجازه بهش بدم راجع به اون چیزی که توی ذهنش هست، توی فکرش هست با من صحبت بکنه. مثلا بهش بگم ببین میتونی بگی مثلا چه خاطره بین ما بوده با هم داشتیم که برای تو قشنگ بوده، و این بهش اجازه بده که خاطرات خوب گذشته رو مرور کنه توی ذهنش، بهترین ها رو انتخاب بکنه، بهترین ها رو بیان کنه و منم لذت ببرم. منم بگم آره چه خوب گفتی، منم یه خاطره خوب دارم، منم یه خاطره خوب تعریف بکنم و کنار همدیگه اون لحظه ها رو لحظه های قشنگی بکنیم. بازم میگم پرسیدن سوالای باز، نه سوالهای بسته، سوالایی که بخواد پارتنر من صحبت بکنه، اون صحبت بکنه، اون راجع به علایقش بگه، اون راجع به خاطره های خوبش برای من تعریف بکنه و اون باشه که مدیریت اون فضا، اون گفتگو رو به عهده میگیره. توی این قصه 2 تا پرانتز من باز میکنم. یکیش اینه که سعی کنید فقط خوب گوش بدید بدون قضاوت. یعنی گوش دادنی که من فقط به تو توجه دارم گوش میدم و قرار نیست قضاوت بکنم تو رو به هیچ وجه، به هیچ وجه. و یکی دیگه این که تشویق کنم طرف مقابلم رو، تشویق کنم به این که وای چه خوب گفتی، چه عالی گفتی، چه خوب یادته، چه خوب داری بیان میکنی. و این باعث میشه طرف مقابل من، پارتنر من سر ذوق بیاد، لذت ببره از این گفتگو، هم ادامه بده و هم بخواد که باز هم تکرار بشه، باز هم یه همچین جلساتی رو با ما داشته باشه، با من طی کنه و خسته نشه، تکراری نشه. این یه چیزیه که حتما راجع بهش فکر کنید و توجه خاص داشته باشید. پس گفتگوی بدون قضاوت و تشویق و تشویق. یکی دیگه از چیزایی که میخواستم بگم بابت امشب، حل مشکلات و اختلافات به شیوه سالمه. یعنی من از این فرصت ها استفاده بکنم. بالاتر از همه میخوام بگم ببینید از تکنیک های حل تعارض یکیش اینه که من بدون دغدغه، بدون ترس از پارتنرم بابت هر اتفاق افتاده و یا نیفتاده ای عذرخواهی کنم. اصلا نمیدونم، شاید یه جایی من متوجه نشدم، شاید یه جایی من حواسم نبوده و تو رو رنجوندم، عذرخواهی میکنم، منو ببخش. شاید تو بزرگواری کردی اصلا به روی من هم نیاوردی، واقعا من از تو عذرخواهی میکنم. تو بایستی بابت این عذرخواهی ها
با شجاعت، با جسارت رفتار کنید. مطلب دوم اینه که من حل اختلافات غیر ضروری رو تو اولویت بذارم. ببینید چی دارم میگم دوستان، ما یه سری اختلافات ضروری داریم، یه سری اختلافات غیر ضروری داریم. اختلافات ضروری اون اختلافاتی هستن که ممکنه برای حلشون ساعتها یا حتی هفته‌ها نیاز به گذشت زمان داشته باشن، پیچیدند. اختلافاتی هستن که ممکنه اقتصادی باشن یا حالا پیچیدگی خاص خانوادگی داشته باشن و من میگم اونا رو نمیخوایم امشب مطرح کنیم، نمیخوام به قول بچه ها گفتن اختلافات خیلی بزرگ را پیش بکشیم، ولی یه اختلافات کوچیکی مثلا سلیقه غذا خوردن، سلیقه مثلا لباس پوشیدن، سلیقه خرید کردن یا حالا مدل تفریح کردن، چیزایی که میشه راجع به صحبت کرد و من بخوام از پارتنرم که راجع بهش حرف بزنه، بخوام که از راه حل ارائه بده بابت به قول خودمون مدیریتش به خاطر حل اون موضوع. ولی همین امشب همینجا کنار هم دیگه توی حالت صمیمی، توی حالت نزدیک و خیلی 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 صبور، خیلی صبور. خب من همینجا یه چیزی رو بگم. توی اینجور جلسات ما 2 تا بحث داریم. یکی این که آدمایی رو داریم که به قول خودمون آدمای بزرگ هستن، بزرگسالای بالغ هستن و ممکنه حالا دسته هایی رو داشته باشیم که کودک هستن، نابالغند. من باید حواسم باشه به این که در مورد رفتار با آدمای بالغ یا رفتار با آدمای نابالغ مواظب باشم، رفتاری یه شکلی نخوام داشته باشم. توی یه همچین جلساتی خانواده هایی که بچه دارن، خانواده هایی که بزرگتر خانواده هستن، بچه هاشون میان دور و برشون، حواسشون باشه که اون بچه ها رو در نظر بگیرن، راجع بهشون فکر کنن، براشون برنامه داشته باشن. اینجوری نیست که من فکر کنم به عنوان یه آدم بزرگ میام دوره هم میشینیم یه چیزی مثلا میخوریم و در نظر نگیرم که خب مثلا 4 تا بچه‌ای که میان 9 سال 10 سال 8 سالشونه، حتی 14 15 سالشونه، اونا هم بخوان مثل من بیان بشینن توی جمعی، توی جلسه ای و رفتار بزرگانه داشته باشن، رفتار خیلی مثلا بالغانه ای داشته باشن. نه، شما 2 تا پیشنهاد برای شما دارم توی این قصه ها. یکی این که برای اونهایی که همسن ما نیستند، سنشون اقتضا میکنه که فعالتر باشند، برنامه‌های خاص در نظر داشته باشیم، به قول خودمون پروسه خاص داشته باشیم براشون، بذاریم اونا برای خودشون دوره همی خاص داشته باشن. حتی بهشون بگیم باشه شما برید مثلا بازی کنید، شما برید دوره هم باشید، اون برنامه که دوست داری رو اجرا کنید، ما هم اینجای هستیم، ما هم برای خودمون مثلا دوره هم هستیم. نخواهیم که اونها هم بیان و توی جمع ما شریک باشن، مثل ما مثلا بشینن ساکت باشن، حرفی نزنن، یا حالا اگه من دارم مطلبی رو میگم اونا هم بیان و با جون و دل گوش بدن. نه، یه همچین چیزی واقعا شایسته نیست و این جلسات رو برای اونا خراب میکنه. یه پیشنهاد دیگه دارم و اون پیشنهادم اینه که ما میتونیم ایجاد بازی‌های مشترک بکنیم بین خودمون و بچه ها. یعنی یه اشتراک مساعی ایجاد بکنیم، یه بازی هایی رو پیشنهاد بدیم که هم من میتونم توش بازی کنم، هم بچه 10 ساله من، هم بچه 8 ساله من. حالا بعضی ها الان توی تایم الان گرایش پیدا کردن به بازی هایی مثل گلیا پوچ، نمیدونم، یا مثل حتی پانتومیم و خیلی چیزای دیگه که الان خب بابه و خیلی عالیه. میتونیم از این بازی ها استفاده بکنیم و اون جلسات و اون برنامه ها رو پرنشاط بکنیم. از اینکه یه نواخت باشه و خسته کننده باشه در بیاریم.
جوری باشه که اگه دفعه دیگه هم برای برنامه دیگه هم دوره هم هستیم اون طیف هم با استقبال بیان، با استقبال از این برنامه ها استفاده بکنم. خب اگه من همینجا بخوام یه موضوع مهم دیگه رو مطرح بکنم بابت امشب اینه: خانواده ها، زوج ها فراموش نکنن ما 2 نوع خانواده داریم که این 2 نوع خانواده سالهای سال تو کشور ما متاسفانه دچار چالش های خاص شده. ببینید، خانواده همسر به عنوان مرد یا خانواده همسر به عنوان زن، اینا پدر و مادر منند، اونها پدر و مادر تو هند. و من بخوام مثلا با پدر و مادر خودم یه جور رفتار بکنم، با پدر و مادر همسرم یه جور دیگه. خیلی وقتا من میگم که یه اتفاقی توی سالهای اخیر افتاده و واقعا این اتفاق خیلی خیلی دلچسب و خوبیه و اون اینه: پسرا دخترایی که وارد رابطه میشن پدر و مادر همسرشون رو به عنوان پدر و مادرم، مامانم، بابام صدا میکنن. این خیلی اتفاق شیرین و قشنگیه. ولی من همینجا میخوام یه خواهش بکنم از همه کسایی که پدر و مادر دارن، خودشون پدر و مادر دارن، همسرشون پدر و مادر دارن و اونا را پدر و مادر خطاب میکنن، به عنوان یه متخصص واقعا از صمیم قلب، واقعا صادقانه اونا رو پدر و مادر خودتون بدونید. اگر سعی بکنید خودتون جای همسرتون بذارید و پدر و مادر اونو پدر و مادر خودت بدونید، خیلی از مشکلات توی حتی رابطه خودتون با همسرتون حل میشه. خیلی وقتا ما معضلاتی که داریم، مشکلاتی که داریم، از رابطه های بین من و پدر و مادر همسرم یا خواهر و برادر همسرم شروع میشه و به خانواده خودم کشیده میشه. اینو هیچ وقت فراموش نکنید. اگر من به پدر و مادر همسرم میگم بابا، میگم مامان، واقعا اونا رو پدر و مادر خودم بدونم. و یه چیز دیگه، اگر قراره که من اونا رو پدر و مادر خودم بدونم، باید قبول کنم که ممکنه مثل پدر و مادر من گاهی با من رفتارهایی داشته باشن که من دوست ندارم، آزاردهنده است. اما آیا من با پدر و مادر خودم بد میکنم؟ هرگز این کارو نمی کنم. با اونها هم نکنم، گذشت کنم، بگذرم. یه چیز دیگه ای که حالا همینجا من امشب به مناسبت شب یلدا خدمت همه عزیزان خودم عرض بکنم اینه: گاهی ما توی یه همچین اتفاقاتی، توی یه همچین شبهای خاصی بین خانواده ها این مشکل رو داریم که امشب بریم خونه پدر و مادر من یا بریم خونه پدر و مادر تو. و گاهی خود همین باعث میشه که من یه مشکلاتی رو ایجاد میکنم، یه اختلافاتی رو رقم میزنم و اون باعث میشه که اون شب اصلا به کل از بین بره. ببخشید، جوری میشه که دیگه من اصلا یادآوری شب یلدا، یادآوری شب خاص اینجوری برام آزاردهنده میشه. خب بیام یه کاری بکنیم، واقعا واسه یه همچین اتفاقهای هم برنامه داشته باشیم، هم آمادگی. اگر میتونیم یکی رو امشب بریم، یکی رو فردا شب. اگر میتونیم هر دوتا رو با هم دعوت کنیم، یعنی هم پدر و مادر خودم هم پدر و مادر همسرم. اینو به عنوان پیشنهاد ها میتونید راجع بهش برنامه داشته باشید، میتونید راجع بهش فکر کنید. نمیشه اولویت بذارید، هر کدوم میبینید واقعا بیشتر به شما نیاز دارند برید، از اون یکی عذرخواهی کنید.
تلفن بزنید یا برید یه سری بزنید حضوری، ازش عذرخواهی کنید و بگید به این دلیل ما امشب از شما عذرخواهی میکنیم، یه تایم دیگه جبران میکنیم. یا واقعا یه قراری بین خودتون بذارید، خب امشب و به این مثلا مناسبت میریم خونه پدر و مادر تو، دفعه بعد به مناسبت بعدی میریم خونه پدر و مادر من. باور کنید همه اینا قابل حله. همه اینا رو میشه با یه برنامه ریزی مختصر، با یه مشارکت 2 نفره، با یه همفکری حل کرد. چیزای خیلی پیچیده ای نیستن. و یه چیزی دیگه که خیلی دوست داشتم بگم اینه، اگر میتونید توی همچین شبهایی برای پدر و مادراتون، برای همسراتون یه کادوی هر چند کوتاه، هر چند مختصر تهیه کنید. ببینید یه هدیه های خیلی کوتاهی، به خصوص من همیشه میگم از همسرم شروع میکنم، بعد برای پدر و مادرم، بعد برای پدر و مادر همسرم، خیلی میتونه مشکلات ما رو حل کنه. یه پیغام بزرگ داره و اون پیغام بزرگ اینه که من دارم به شما توجه میکنم. و انسان‌ها، آدم‌های اطراف ما فقط دو تا چیز را از ما میخواند. اولیش احترام و دومیش توجه. خب به عنوان حسن ختام بگم، آقایون عزیز، آقایون گرامی، هرگز از توجه کردن به همسرتون غافل نشید. خانمای شما تنها و تنها از شما توجه و توجه و توجه میخوان. و خانمای گرامی، خانمای محترم، همسرای شما فقط از شما احترام میخواند. احترام، احترام و احترام. منتظر ساله شما هستم، منتظر بازخوردهای خوب و مهربانانه شما هستم. امیدوارم که شب خوبی رو داشته باشید کنار خانوادتون، شب خوبی رو داشته باشید با همسرانتون، پاینده و سربلند باشید. همراه و همراز شما هستیم.